به نام خدا، سید مصطفی زارعی هستم، مبتکر سبک نوین درمان اختلال دو قطبی با متد خودآگاهی معنوی. یکی از روش‌هایی که معمولاً برای بحث درمان دو قطبی استفاده میشه شوک درمانی هست یا شوک‌های مغزی یا الکتروشوک که موارد دیگه‌ای هم از این روش استفاده می‌کنند، از جمله وسواس‌های شدید، از جمله افسردگی شدید و موارد مشابه. نکته قابل توجه در این روش این هست که اولا در موارد خیلی ضروری و حاد از این روش استفاده میشه. یعنی مثلا فرد دچار مثلا دوره شیدایی بسیار شدید شده، وضعیتش بسیار حاد هست، خانواده بی‌صبری میکنن، عجله دارن که از این وضعیت خارج بشه و طبیعتاً واکنش بدن هم نسبت به داروهای تثبیت کننده خلق یک فرایند 1 ماه تا 2 ماه طول میکشه تا تأثیرش رو بذاره. خب در طول این مدت اگر خانواده خیلی اصرار کنن یا واکنش بدن فرد مبتلا به دو قطبی نسبت به دارو کمی مقاوم باشه، معمولا شوک تجویز میشه و این شوک های مغزی 6 تا 12 نوبت، 2 تا 3 نوبت در هفته انجام میشه و باعث در واقع اختلال در حافظه به صورت موقت میشه و البته عوارضی هم حتما داره، بدون عارضه نیست. شوک مغزی وارد کردن بدون عارضه نیست. و نکته بعدی این که بعضی از افرادی هم که در شرایط خاصی قرار دارند و امکان استفاده از دارو رو ندارند، مثل مادر بارداری که اختلال دو قطبی داره و در دوره شیدایی قرار گرفته یا مانیک قرار گرفته، شوک رو تجویز میکنند. اما نکته مهمش این هست که بیش از 50% افرادی که در معرض شوک قرار میگیرن بعد از 6 تا 12 ماه موضوع برمیگرده، یعنی عود میکنه مسئله. بنابراین شوک یک روش درمانی نیست و موضوع رو حل نخواهد کرد. همونجوری که قبلا به این موضوع اشاره کردم، بحث اختلال دو قطبی ریشه در افکار، باورها، معناگرایی و معناداری در زندگی برمیگرده و معمولا این موضوع با شوک مغزی رفع نمیشه. یعنی یک در واقع اختلالی در بحث حافظه فرد ایجاد میشه، حافظه موقت او پاک میشه، تا چند وقت بعد از شوک مغزی ممکنه که در واقع دچار مشکل در حوزه حافظه باشه و بعد هم بعد از مدت این موضوع برخواهد گشت. بنابراین حتما باید روش درمانی مناسب و متناسب با وضعیت اختلال دو قطبی و ریشه هایی که باعث شکلگیری این اختلال در فرد شده که عمدتاً در حوزه روح، روان و عمدتاً معنا درمانی هست باید پیگیری بشه و توصیه نمیشه که از شوک استفاده بشه. روانپزشک‌ها و روانشناس‌ها، روانپزشک‌ها این متد رو توصیه نمی‌کنن مگر اینکه خانواده خیلی اصرار بکنه یا وضعیت حادی باشه یا امکان استفاده از دارو فراهم نباشه. در هر حال استفاده از شوک باید در موارد ضروری و اضطراری انجام بشه و اگر در واقع این موضوع با دارو کنترل بشه بسیار بهتر هست و معمولا هم دارو بین 1 تا 2 ماه جواب میده. بعضی از موارد کمتر از 1 ماه هم جواب میده و فرد از وضعیت مانیک خارج میشه. و البته توجه داشته باشید وضعیت مانیک یک وضعیت پایدار نیست، یعنی خلق بالا خود به خود هم اگر رهاش کنید و اصلا دارو هم مصرف نکنید، در معرض شوک هم قرار نگیره، حد اکثر مثلا 2 ماه 3 ماه ممکنه بیشتر ادامه پیدا نکنه و دوباره فروکش میکنه. بنابراین حتی الامکان از روش شوک استفاده نشه مگر موارد حادی که خود خانواده تمایل داشته باشه یا روانپزشک تجویز جدی بکنه که این موضوع انجام بشه. ولی در عین حال این روش درمانی مستمر و پایداری نیست و به سرعت برخواهد گشت و حتما باید بعد از اون مشاوره و روان درمانی انجام بشه. موفق باشید. خدا نگهدار.